اگه شما یه تورنمنت راه مینداختین، دوست داشتین که بازی اولش و افتتاحیه اولین دورش چند شه. امروز میخوام راجع به اولین بازی یورو در تاریخ این رقابت‌ها صحبت کنیم و راجع به نتیجه جذابی که توی اون بازی به دست اومد. با ما همراه باشید. اولین ها فارغ از کیفیت و جزئیات خودشون موندگار میشن. اولین گل برای هر فوتبالیست موندگار میشه. بازی افتتاحیه هر جام اهمیت خاصی داره. اولین باری که یه مربی روی نیمکت یه تیم میشینه، حس و حال هوادارا عوض میشه و خیلی از اولین های دیگه توی فوتبال. حالا تصور کنید تو مسابقه‌ای به میدون میرین که اولین بازی از اولین دوره از تورنمنت یوروه. بازیکن‌ها و تیمایی که تو همچین مسابقاتی به میدون میرن، بین اولین هایی که گفتیم هم شاخصن و هم به چشم میان. شاید کسی باورش نمیشد که اولین بازی تاریخ رقابت یورو با این نتیجه عجیب و غریب به پایان برسه. مثلا راجع به کدوم بازی می‌خواید صحبت کنیم؟ سال 1960 اولین دوره تاریخ رقابت یورو برگزار میشه به میزبانی فرانسه. البته اینجوری بوده که توی مرحله مقدماتیش تیم‌ها بازی میکنن، 4 تا تیم نهایی میان به فرانسه تا مرحله نیمه نهایی فینال رو برگزار کنن. یوگسلاوی و فرانسه باید بازی اول رو برگزار کنن. اولین بازی تاریخ یورو میشه. این بازی سال 1960 برگزار میشده، 2 سال بعد از جام جهانی 58. اما خب در کمال ناباوری تیم ملی آلمان که قهرمان جام جهانی بود شرکت نمیکنه. ایتالیا، انگلیس، هلند هم نمیان و یکمی از اعتبار بازی‌ها کم میشه. اما همین اولین بازی یه جوری جذاب عذاب در اومد که فکر کنم باعث شد یورو 2 مرتبه جون بگیره. بازی بین یوگسلاوی و فرانسه میزبانه. یوگسلاوا دقیقه 11 گل اولو میزنن، اما فرانسه خیلی زود جبران میکنه و کارو به تساوی میرسونه. حالا کیفیت تصاویر آنچنان خوب نیست که بخوایم روش صحبت کنیم، اما این بازی با 3 تا گل فرانسوی‌ها 4-1 به نفع فرانسه تغییر میکنه نتیجهش. یوگسلاویا یکی از گل‌ها رو جبران میکنن، 4-2 میشه، اما از دقیقه 76 تا 79 از 75 تا 79 تو 4 دقیقه 3 بار دروازه فرانسه میزبان رو باز میکنن و 5-4 برنده این بازی میشن. نکته جالبش اینه که مثلا فرانسه‌ای که سال 58 جوست فونتن رو داشت که 13 تا گل تو جام جهانی زد، آقای گل شد، با بدشانسی 2 بار پای جوست فونتن تو سال 60 میشکنه و به این بازی‌ها نمیرسه. فرانسه با تمام توانش نمیتونه توی یورو شرکت کنه، اما بازم با این وجود عملکردشون تو بازی اول جلوی یوگسلاوی جای تقدیر داشت. 5-4 یوگسلاوی بازی رو میبره و خودت حالا همینجوری توی ذهنت بازی افتتاحیه دیگه هست که اینقدر پرگل شده باشه؟ جذاب آره، ولی پرگل نه، واقعا نه. مثلا بازی کامرون آرژانتین جام جهانی 90 خیلی جذاب بود، اما خب 1-0 شد. یا مثلا فرانسه سنگال 2002. آره این بازیایی که بازی افتتاحیه آلمان کاستاریکا 2006 4 تا گل داشت، پرگل، اما خب بازی جذابی عذاب در نمیاد. این بازی هم پرگل بود، همین که جذاب بود. هی تیم‌ها برنده بازی تغییر می‌کرد تا اینکه توی 4 دقیقه 3 بار یوگسلاوی تونست گل بزنه و بره فینال. اما فینالو به یارای لویاشین باختن تا اولین قهرمان تاریخ یورو شوروی باشه. البته واسه حالا اون بازی 4-2 شد، بازی آلمان کاستاریکا 2006. نه منظورم 4 تا گل. آره 4 تا آلمان میزبان زد، در نهایت 4-2 شد. مرسی از شما که با ما همراه هستین. با یکی دیگه از برنامه‌های 30 اتفاق مهم مردم یورو با شما بودیم. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.